به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 37. نمایشی جذاب ایجاد کنید. داوری، تصاویر چشمگیر و ژست‌های نمادین بزرگ حاله‌ای از قدرت را ایجاد می‌کنند. همه به آنها پاسخ می‌دهند. پس برای اطرافیانتان نمایشی جذاب بپا کنید که حضور شما را تشدید می‌کند. همه به ظاهر شما خیره می‌شوند و هیچ کس متوجه آنچه شما واقعاً انجام می‌دهید نمی‌شود. رعایت قانون 1. در اوایل دهه 1780 اخباری درباره علم پزشکی عجیب و دیدنی یک دکتر ویلزدر در برلین پخش شدند. او معجزات خود را در یک سالن بزرگ انجام داد و بیرون از آن برلینی‌ها متوجه صف‌های طولانی تر از مردم شدند. نابینا، لنگ، هر کسی که بیماری غیرقابل درمان با طب معمولی داشت، وقتی فاش شد که پزشک با قرار دادن بیمار در معرض پرتوهای ماه کار می کند، خیلی زود به او لقب دکتر ماه برلین داده شد. زمانی در سال 1783 گزارش شد که دکتر ویلزدر یک زن مرفه را که بیماری وحشتناکی داشت درمان کرده است. ناگهان او تبدیل به یک سلبریتی شد. پیش از این تنها فقیرترین برلینی ها دیده می شدند که بیرون سالن آبجو با پارچه های خود منتظر بودند. حالا کالسکه های با شکوه بیرون پارک شده و آقایان با کت و خانم ها با لباس های بزرگ هنگام نزدیک شدن غروب در خیابان ها صف کشیده بودند. حتی افرادی که خفیفترین بیماری ها را داشتند از روی کنجکاوی محض آمدند، در حالی که در صف منتظر می ماندند. مشتریان فقیرتر به آقایان و خانم ها توضیح می دادند که دکتر فقط زمانی تمرین می کند که ماه در فاز صعودی خود باشد. بسیاری می افزایند که خودشان قبلا در معرض قدرت های شفابخشی بودند که او از پرتوهای ماه فرا خوانده است. حتی آنهایی که احساس می‌کردند درمان شده اند به خاطر این تجربه قدرتمند باز می‌گشتند. در داخل سالن آبجو منظره عجیب و تکان دهنده‌ای به بازدید کننده خوش آمد گفت. در سالن ورودی جمعیتی از همه طبقات و پیشینه‌های قومی برج واقعی بابل جمع شده بودند. از میان پنجره‌های بلند در ضلع شماری سالن نور مهتابی نقره‌ای با زوایای عجیبی به داخل می‌ریخت. دکتر و همسرش که به نظر می رسید او هم توانسته بود درمان را انجام دهد، در طبقه دوم که از راه پله می رسید در انتهای سالن تمرین کردند. وقتی خط به پله ها نزدیکتر می شد، بیماران از بالا فریاد می شنیدند و شاید یک آقای نابینا ناگهان بینا می شد. هنگامی که به طبقه بالا می رفتیم، صف از دو جهت منشعب می شد. یکی به سمت اتاق شمالی برای دکتر و یکی جنوبی برای همسرش که فقط روی خانم ها کار می کرد. سرانجام پس از ساعتها انتظار در صف، بیماران آقایان را به حضور خود دکتر شگفت انگیز، مردی مسن با چند ساق موهای خاکستری وحشی و هوای پر انرژی هدایت می کردند. او بیمار را می برد. بگذاریم از پسر جوانی که پدرش آورده بود. قسمت آسیب دیده بدن را باز می کرد و پسر را تا پنجره که رو به نور ماه بود بلند می کرد. محل جراحت یا بیماری را می مالید. چیز نامفهومی را زمزمه می نمود. آگاهانه به ماه نگاه می کرد و پس از دریافت هزینه پسر و پدرش را به راه می فرستاد. در همین حال در اتاق رو به جنوب همسرش همین کار را با خانم ها انجام میداد که واقعا عجیب بود، زیرا ماه نمیتواند همزمان در دو مکان ظاهر شود. به عبارت دیگر نمیتواند از هر دو پنجره قابل مشاهده باشد. ظاهرا فقط فکر، ایده و نماد ماه کافی بود، زیرا خانم ها شکایت نکردند و بعداً با اطمینان خاطر نشان کردند که همسر دکتر ماه همان قدرت شفابخشی او را دارد.
تفسیر: دکتر ویلزدر چیزی درباره پزشکی نمی‌دانست، اما طبیعت انسان را درک می‌کرد. او تشخیص داد که مردم همیشه خواهان کلمات، توضیحات منطقی یا نمایش قدرت‌های علم نیستند. آنها خواهان جلب فوری احساسات خود هستند. این را به آنها بدهید و بقیه کار را انجام خواهند داد. مثلا تصور کنید که می توانند با نور منعکس شده از سنگی در فاصله ربع میلیون مایلی شفا پیدا کنند. دکتر ویلزدر هیچ نیازی به قرص یا سخنرانی طولانی درباره قدرت ماه یا ابزار احمقانه‌ای برای تقویت پرتوهای آن نداشت. او می‌دانست که هرچه نمایش ساده تر باشد بهتر است. فقط نور مهتاب که از کنار به داخل می‌ریزد، پلکانی که به آسمان می‌رود و پرتوهای ماه، خواه مستقیما قابل مشاهده باشند یا نباشند. هرگز تاثیر اضافی ممکن است اینطور به نظر برسد که ماه به تنهایی به اندازه کافی قوی نیست یا هست، همانطور که در طول تاریخ چنین بوده است. به سادگی با تداعی خود با تصویر ماه دکتر به قدرت خود رسید. به یاد داشته باشید جستجوی شما برای قدرت به میونبرها بستگی دارد. شما باید همیشه سوءظن مردم و تمایل انحرافی آنها را برای مقاومت در برابر اراده خود دور بریزید. تصاویر میانبر بسیار مؤثر هستند. با دور زدن سر جایگاه شک و مقاومت مستقیم به سمت قلب نشانه می روند. آنها با تسخیر چشمها تداعی‌های قدرتمندی ایجاد، مردم را دور هم جمع و احساسات آنها را تحریک می کنند. با نور سفید ماه در چشمان آنها اهداف شما از فریبکاری که انجام می دهید کور می شوند. رعایت قانون 2. در سال 1536 هانری دوم پادشاه آینده فرانسه اولین معشوقه خود دایان دوپئانته را گرفت. دایان در آن زمان 37 ساله و بیوه سنشال بزرگ نرماندی بود. هانری در همین حال یک پسر 17 ساله خوش‌ذوق بود که تازه شروع به عیش و نوش کرده بود. در ابتدا اتحاد آنها صرفاً افلاطونی به نظر می رسید و هنری به شدت ارادت معنوی به دایان نشان می داد، اما به زودی مشخص شد که او را از هر نظر دوست دارد و تخت او را به همسر جوانش کاترین دومیتیس ترجیح می دهد. در سال 1547 پادشاه فرانسیس درگذشت و هانری به سلطنت رسید. این وضعیت جدید خطراتی را برای دایان دوپئانته ایجاد کرد. او به تازگی 48 ساله شده و با وجود حمام‌های سرد، بدنام و شایعه معجون‌های جوانی شروع به نشان دادن سن خود کرده بود. حالا که هانری پادشاه بود، شاید به تخت ملکه برمیگشت و مانند پادشاهان دیگر رفتار می‌کرد. معشوقه هایی را از گروه زیبایی ها انتخاب می کرد که باعث می شد اروپا به دربار فرانسه حسادت کند. به هر حال او فقط 28 سال و چهره جذاب داشت، اما دایان به این راحتی تسلیم نشد. او همچنان عاشق خود را مجذوب خود می کرد، همانطور که او را در 11 سال گذشته مجذوب خود کرده بود. سلاح‌های مخفی دایان نمادها و تصاویری بودند که او همیشه توجه زیادی به آنها داشتند. او در اوایل رابطه‌اش با هانری با در هم تنیدن حروف اول خود با او موتیفی ایجاد کرده بود تا نماد اتحاد آنها باشد. این ایده مانند طلسم عمل کرد. هانری این نشان را در همه جا گذاشت، روی لباس سلطنتی خود، بناهای تاریخی، کلیساها، نمای موزه لوور و سپس کاخ سلطنتی در پاریس. رنگ‌های مورد علاقه دایان سیاه و سفید بودند که به طور انحصاری می‌پوشید و هر جا که ممکن بود نشان در این رنگ‌ها ظاهر می‌شد. همه نماد و معانی آن را تشخیص دادند. با این حال اندکی پس از اینکه هانری به سلطنت رسید، دایان از این هم فراتر رفت. او تصمیم گرفت خود را با الهه رومی دایانا، همنام او، بشناسد. دایانا الهه شکار، سرگرمی سنتی سلطنتی و اشتیاق خاص هانری بود. به همان اندازه مهم در هنر رنسانس او نماد عفت و پاکی بود.
برای زنی مانند دایان که خود را با این الهه شناسایی کند، فوراً آن تصاویر را در دربار فرا می‌خواند و به او حس احترام می‌دهد. نماد رابطه عفیف او با هانری او را از روابط زناکار معشوقه های سلطنتی گذشته متمایز می کرد. برای اثرگذاری بر این ارتباط، دایان با تغییر کامل قطعه خود در آنت شروع کرد. او ساختار ساختمان را با خان یکسان کرد و به جای آن عمارتی با شکوه با ستونهای دوریک ساخت که از یک معبد رومی الگو برداری شده بود. این از سنگ نرماندی سفید با سیلیس سیاه ساخته شده بود که رنگ‌های سیاه و سفید علامت تجاری دایان را باز تولید می‌کرد. علامت حروف اول او و هانری روی ستون‌ها، درها، پنجره‌ها، فرش ظاهر شدند. در همین حال نمادهای دایانا، هلال ماه، گوزن‌ها، سگ‌های سگ شکاری، دروازه‌ها و نما را تزیین می‌کردند. در داخل ملیله‌های عظیمی که قسمت‌هایی از زندگی الهه را به تصویر می‌کشیدند روی زمین‌ها قرار گرفته و به دیوارها آویزان شده اند. مجسمه معروف گوژوندایان در باغ قرار داشت که اکنون در موزه لوور است و شباهت عجیبی به دایان دوپئاته داشت. نقاشی‌ها و سایر تصاویر دایانا در هر گوشه قلعه ظاهر می‌شدند. آنت برهانری که به زودی تصویر دایان دوپئاتر را به عنوان یک الهه رومی در بوق و کرنا می‌کرد غرق شد. در سال 1548 زمانی که این زوج برای یک جشن سلطنتی در لیون با هم ظاهر شدند، مردم شهر با تابلوی از آنها استقبال کردند که صحنه‌ای از شکارچی دایانا را به تصویر می‌کشید. بزرگترین شاعر فرانسه در آن دوره، پیر درونسا، شروع به نوشتن ابیاتی به افتخار دایانا کرد. در واقع نوعی کیش دایانا ظهور کرد که همه از معشوقه پادشاه الهام گرفته شده بود. به نظر هنری می رسید که دایان به خود نوعی حاله الهی بخشیده است و گویی قرار است او را تا آخر عمر پرستش کند و تا زمان مرگش در سال 1559 به او وفادار ماند، او را پرستش کرد، ثروتی ناگفته به او بخشید و به اولین و تنها معشوقه‌اش ارادت تقریباً مذهبی نشان داد. خلوص یک شاهکار بود، اما او موفق شد بدون طنین الهه. دایان صرفاً یک زن میان سال بود. با تجسم و نمادگرایی دایانا بر روی شانه‌هایش او نیروی اسطوره‌ای به نظر می رسید که برای عظمت مقدر شده بود. شما نیز می توانید با تصاویری از این دست بازی کنید و سرنخ‌های بصری را در یک گشتالت فرا بسازید. همانطور که دایان با رنگ‌ها و نشانه‌هایش انجام داد، یک علامت تجاری مانند اینها ایجاد نماید تا خود را متمایز کنید. سپس بازی را جلوتر ببرید. تصویر یا نمادی از گذشته پیدا کنید که به خوبی با موقعیت شما مطابقت داشته باشد و آن را مانند شنل روی شانه‌های خود قرار دهید. باعث می‌شود بزرگتر از زندگی به نظر برسید، به دلیل نوری که بر ستارگان دیگر میتابد و نوعی صحن در اطراف آن تشکیل میدهد. توزیع عادلانه و مساوی پرتوهایش به همه، خیری که برای همه مکانها به ارمغان میآورد و شادی را به زندگی ایجاد می کند و ثبات آن که هرگز از آن متفاوت نیست. خورشید را به عنوان باشکوه ترین تصویر برای نشان دادن یک رهبر بزرگ انتخاب کردم. نکات کلیدی در قدرت: استفاده از کلمات برای دفاع از پرونده شما کار خطرناکی است. کلمات ابزار خطرناکی هستند و اغلب به بیراهه می روند. کلماتی که مردم برای متقاعد کردن ما به کار می برند. عملاً از ما دعوت می کنند تا با کلمات خودمان درباره آنها فکر کنیم. ما آنها را در نظر می گیریم و اغلب در نهایت برعکس آنچه آنها می گویند باور می کنیم. این بخشی از
از طبیعت منحرف ما است. همچنین اتفاق می‌افتد که کلمات ما را آزار می‌دهند و تداعی‌های ناخواسته گوینده را تحریک می‌کنند. از سوی دیگر عوامل بصری هزارتوی کلمات را کوتاه و با قدرت عاطفی و بی‌واسطه‌ای برخورد می‌کنند که هیچ شکافی برای تأمل و شک باقی نمی‌گذارد. مانند موسیقی از افکار منطقی و معقول می‌جهد. دکتر ماه را تصور کنید که سعی دارد موردی را برای عمل پزشکی خود مطرح و افراد را با گفتن قدرت شفابخش ماه و ارتباط خاص خود با یک جسم دور در آسمان متقاعد کند. خوشبختانه او توانست نمایشی جذاب خلق کند که کلمات را غیر ضروری می کرد. لحظه ای که بیمارانش وارد سالن آبجو شدند، تصویر ماه به اندازه کافی شیوا صحبت کرد. درک کنید کلمات شما را در حالت دفاعی قرار می دهند. باید برای خود توضیح دهید که قدرت شما در حال حاضر زیر سوال رفته است. از سوی دیگر تصویر خود را به عنوان یک داده تحمیل می کند. پرسش ها را دلسر، تداعی های نیرومند ایجاد، در برابر تفسیرهای ناخواسته مقاومت، فوراً ارتباط برقرار و پیوندهایی را ایجاد می کند که فراتر از تفاوت‌های اجتماعی هستند. کلمات به مشاجرات و اختلافات دامن میزنند و تصاویر مردم را دور هم جمع میکنند. آنها ابزار اصلی قدرت هستند. نماد همان قدرت را دارد، خواه بصری باشد. مجسمه دایانا یا توصیف شفاهی چیزی بصری. کلمات پادشاه خورشید. شی نمادی نشان دهنده چیز دیگری است، چیزی انتزاعی مانند تصویر دایانا که به معنای پاک دامنی است. مفهوم انتزاعی خلوص، میهن پرستی، شجاعت، عشق مملو از تداعی‌های عاطفی و قدرتمند هستند. نماد یک میانبر از بیان است که شامل 10 معنی در یک عبارت یا شی ساده است. نماد پادشاه خورشید همانطور که توسط لویی 14 توضیح داده شده است میتواند در چندین لایه خوانده شود، اما زیبایی آن این است که تداعی‌های آن نیازی به توضیح ندارد. بلافاصله با رعایای خود صحبت و او را از سایر پادشاهان متمایز و تداعی می کند. نوعی ابهت که بسیار فراتر از خود کلمات بود. نماد حاوی قدرت ناگفتنی است. اولین قدم در استفاده از نمادها و تصاویر درک تقدم بینایی بین حواس است. قبل از رنسانس بینایی و حواس دیگر، چشایی، لامسه و غیره در سطح نسبتاً مساوی عمل می‌کردند. با این حال از آن زمان به بعد بصری بر دیگر تسلط پیدا کرده و حسی است که ما بیشتر به آن وابسته هستیم و به آن اعتماد داریم. همانطور که گراسیان گفت، حقیقت عموماً دیده و به ندرت شنیده میشه. هنگامی که نقاش رنسانس برده اسیر شده میان مهرها بود، با کشیدن طرحی از استادش روی دیواری سفید با تکه‌ای زغال آزادی خود را به دست آورد. وقتی صاحب آن نقاشی را دید، فوراً قدرت مردی را که می توانست چنین تصاویری بسازد درک کرد و آن را رها نمود. آن تصویری بسیار قوی تر از هر استدلالی بود که هنرمند می توانست با کلمات بیان کند. هرگز از نحوه چیدمان بصری چیزی غافل نشوید. برای مثال، عواملی مانند رنگ، طنین نمادین بسیار زیادی دارند. زمانی که هنرمند کلاهبردار ییلوکید خبرنامه ای را ایجاد کرد که در آن سهام‌های ساختگی را که دست فروشی می‌کرد تبلیغ می‌نمود، آنها را خبرنامه نامه قرمز نامید و با هزینه‌های زیادی با جوهر قرمز چاپ کرد.
رنگ حس فوریت، قدرت و خوششانسی ایجاد کرد. ویل جزئیاتی از این دست را به عنوان کلیدهای فریب تشخیص داد. همچنین تبلیغ کنندگان مدرن و بازاریان انبوه، برای مثال اگر از طلا در عنوان هر چیزی که می‌خواهید بفروشید استفاده می‌کنید، آن را به رنگ طلایی چاپ کنید. از آنجایی که چشم غالب است، مردم بیشتر به رنگ پاسخ می‌دهند تا کلمه. بصری حاوی قدرت عاطفی زیادی است. امپراتور روم کنستانتین در بیشتر عمر خود خورشید را به عنوان خدا می‌پرستید، اما یک روز به خورشید نگاه کرد و صلیبی را دید که روی آن گرفته است. رویای صلیب روی خورشید برتری دین جدید را به او اثبات کرد و او نه تنها خود، کل امپراتوری روم را به زودی تبدیل به مسیحیت کرد. همه موعظه و تبلیغ در جهان نمیتوانست به این قدرت باشند. تصاویر و نمادهایی را که امروز به این طریق فوری با هم ارتباط برقرار می‌کنند، پیدا و با آنها ارتباط برقرار کنید. مؤثرتر از همه ترکیبی جدید است، تلفیقی از تصاویر و نمادهایی که قبلاً با هم دیده شدند، اما از طریق تداعیشان به وضوح ایده، پیام و دین جدید شما را نشان می‌دهند. خلق تصاویر و نمادهای جدید از تصویر قدیمی به شیوه تأثیری شاعرانه دارد. انجمن بینندگان بیداد می کند و به آنها احساس مشارکت می دهد. تصاویر بصری اغلب در یک توالی ظاهر می شوند و ترتیب ظاهر شدن آنها یک نماد را ایجاد می کند. برای مثال، اولین چیزی که ظاهر می شود نماد قدرت است. به نظر می رسد تصویر در مرکز اهمیت مرکزی دارد. نزدیک به پایان جنگ جهانی دوم، دستور ژنرال مبنی بر اینکه نیروهای آمریکایی باید پس از آزادی پاریس از دست نازیها راهی پاریس شوند صادر شد. ژنرال فرانسوی شارل دوگن متوجه شد که این سکانس نشان می‌دهد آمریکایی‌ها اکنون سرنوشت فرانسه را در دست دارند. دوگل از طریق دستکاری‌های زیاد مطمئن شد که او و لشکر دوم زرهی فرانسه در رأس نیروی آزادی بخش ظاهر می‌شوند. این استراتژی جواب داد. پس از اینکه او این شیرین کامی را با موفقیت انجام داد، متفقین شروع به برخورد با او به عنوان رهبر جدید فرانسه کردند. دوگل می‌دانست که یک رهبر باید خود را به معنای واقعی کلمه در رأس نیروهایش قرار دهد. این تداعی بصری برای پاسخ احساسی که او باید برانگیزد بسیار مهم است. چیزها در بازی نمادها تغییر می کند. احتمالاً دیگر نمی توان به عنوان یک پادشاه خورشید ظاهر شد یا ردای دایانا را به دور خود پیچید. با این حال شما می توانید خود را با چنین نمادهایی به طور غیر مستقیم مرتبط و اسطوره‌های خود را از چهره‌های تاریخ جدیدتر بسازید. افرادی که به راحتی مرده‌اند اما هنوز هم در دید عموم به شدت تداعی می‌کنند. ایده این است که حاله‌ای به خود بدهید. قد و قامتی که ظاهر معمولی شما به سادگی ایجاد نمی‌کند. دایان دوپاته به تنهایی چنین قدرت درخشانی نداشت. او مانند بسیاری از ما انسان و معمولی بود، اما این نماد او را بالاتر از قشر انسانی قرار و الهی جلوه داد. استفاده از نمادها نیز تأثیری دربار مانند دارد، زیرا آنها اغلب ملایمتر از کلمات بیرحمانه هستند. روان درمانگر دکتر میلتون اچ اریکسون همیشه سعی می کرد نمادها و تصاویری را بیابد که به شیوه هایی با بیمار ارتباط برقرار کنند که کلمات نمی توانستند. هنگامی که با یک بیمار به شدت مشکل برخورد می کرد، مستقیما از او سوال نمی کرد، بلکه درباره چیزی بی ربط صحبت می نمود، مانند رانندگی در بیابان آریزونا، جایی که او در همه دهه 1950 در آنجا تمرین می کرد. در نهایت او در توصیف این موضوع به نمادی مناسب برای آنچه به نظر
مشکل مرد بود میرسید. مثلا دکتر اریکسون احساس میکرد بیمار منزوی شده است. از تک درخت چوب آهنی صحبت میکند و اینکه چگونه انزوای آن باعث ضربه بادها میشود با برقراری ارتباط عاطفی با درخت به عنوان یک نماد بیمار با سهولت بیشتری به بررسی پزشک باز می شود. از قدرت نمادها به عنوان راهی برای تجمع، متحرک سازی و متحد کردن نیروها یا تیم خود استفاده کنید. در طول شورش علیه تاج و تخت فرانسه در سال 1648 وفاداران به پادشاه شورشیان را با مقایسه آنها با تیر کمانهایی که پسران کوچک برای ترساندن پسران بزرگ از آن استفاده می کند تحقیر کردند. کاردینال دورتز تصمیم گرفت این اصطلاح تحقیرآمیز را تبدیل به نماد شورشیان کند. قیام اکنون به نام فروند و شورشیان به عنوان فروندور شناخته می شدند. آنها شروع به پوشیدن ارسی در کلاه خود کردند که نماد تیر کمان بود و این کلمه تبدیل به فریاد تجمع آنها شد. بدون آن شورش ممکن بود فروکش کند. همیشه نمادی برای نشان دادن هدف خود پیدا کنید. هرچه تداعی‌های عاطفی بیشتر باشند بهتر است. بهترین راه برای استفاده از تصاویر و نمادها این است که آنها را به صورت نمایشی با شکوه سازماندهی کنید که مردم را شگفت زده و از واقعیت‌های ناخوشایند منحرف کند. انجام این کار آسان است. مردم چیزهای بزرگ، دیدنی و بزرگتر از زندگی را دوست دارند. اگر به احساسات آنها متوسل شوید، دسته دسته به تماشای شما خواهند رفت. بصری ساده ترین راه رسیدن به قلب آنهاست. تصویر، صلیب و خورشید، مصلوب شدن و درخشندگی کامل با تحمیل یکی بر دیگری واقعیتی جدید شکل می‌گیرد. یک قدرت جدید در آن است. نماد بدون توضیح لازم. قدرت. مردم همیشه تحت تاثیر ظاهر سطحی اشیا قرار می‌گیرند. شاهزاده باید در مواقع مناسب سال مردم را مشغول جشن‌ها و نمایش‌ها کند. تغییر روی کرد. با نادیده گرفتن تصاویر و نمادها هیچ نیرویی در دسترس نیست. هیچ تغییر احتمالی برای این قانون وجود ندارد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.